بینندگان گرامی تلویزیون کاروان سلام. خوشحال هستم که دوباره در خدمت شما دوستا قرار داریم. امیدوار هستم که شما دوستا هفته گذشته را به راحتی سپری کردین و صحیح و سلامت باشین. دوستای گرامی، به می امیدواری ما برنامه امروز خود شروع میکنم. به برنامه امروز ما عمر جان کیوان تشریف آوردن. Welcome to the program. Thank you for joining us. تشکر مریم جان و تشکر از بینندگان تلویزیون کاروان تیوی و قسمت پروگرام شما. خوش هستم که جواب شما هستم. تشکر یک جهان. آقای کیوان, I have to say ما بایوی شما را خواندیم و it's quite impressive, you know, and it's inspiring. لطفاً راجع به خود میتونی که برای بینندگان گرامی کمک معلومات بدیم؟ خوش میشیم. بله، هزار دفعه. نام من عمر کیوان است. من حیث وایس پرزیدنت بیکن اف هوپ فور افغان چیلدرن سوسایتی کار میکنم و فعلا در ونکوور زندگی میکنم با همراه فامیلم. تقریبا 8 سال است که با همراه بیکن اف هوپ مشغول کارهای والنتیر و کارهای خیریه هستم و در ضمنش پروفشن خودم در قسمت بیزنس و مارکتینگ است که فعلا در کار و در مصروفیت های کریر پروفشنالی هم مصروف هستم. بله. ما در باره شما خانم شما تقریبا 40 مملکت سلفون کمپانی چطور بود؟ او قدر دقیق نفهمیدم. ما technology is not my thing, so can you give us a little bit more detail about that? I think that was very impressive. و خیالم شما مارکتینگ چی را پیش می بردین؟ بله، ما در بخش مارکتینگ بسیار زیاد است. تقریبا از 12 سال زیادتر میشه که کار میکنم. بله. و پروگرامی که شما درباره‌اش میخواین حرف بزنین یک مارکتینگ کمپینی بود که تقریبا در 45 مملکت دنیا و در 35 لسان مختلف لانچ شده بود و یک کمپینی بود که ما خودم لانچ کرده بودم. در اینجاست یا در افغانستان بود؟ کدام مناطق؟ نه خیلی در افغانستان متاسفانه که نبود. هیچ. زیادترش در امریکا، کانادا، مملکت اروپایی، استرالیا، ساوت افریقا و لاتین امریکا. بله بله. و قسمی که دبایتان ما خواندم راجع به تحصیلات شما چطور شروع کردیم؟ تحصیلات ما از اول تحصیلات که ما دارم در قسمت مارکتینگ است و بچلر کامرس دارم برای انترپرنور منیجمنت و استراتژی. یک علاقمندی خاص داشتم وقتی که در مکتبم میرفتم در ابتدای پایین‌تر در لیسه به حساب بکنیم های سکول و همیشه در قسمت بیزنس و در قسمت استراتژی و در قسمت مارکتینگ یک اینترست خاص داشتم. به اون لحاظ با مو طریق با مو رشته پیش بردم. بله. و فعلا در مو رشته هم کار میکنم. بله. در کدام یونیورسیتی رفتین؟ ما در یونیورسیتی در ویکتوریا خواندم، یونیورسیتی رالروت یونیورسیتی و در زموج فارغ التحصیل شدم. ما در ویکتوریا یک چند وقت زندگی کردیم. خب بسیار خوب. جای زیبایی است. بسیار جای مقبول است. بسیار زیاد جای مقبول است. منتها در ونکوور کم راحت‌تر هستم. شهر کلانتر است. شهر کلانتر است. تشکر یک جان عمر جان. دیگر بر دوستای ما که علاقمند این تکنولوژی و یا انفورمیشن تکنولوژی و مارکتینگ و چیزایی که شما پیش بردین هستن، شما چی نظر میدین که چه قسم میتونن شروع کنن؟ خب ما در وقت زندگی میکنیم که تمام چیز تکنولوژی هست. و وقت هست که فامیل ها با هم دیگر به بسیار آسانی از طریق تلفن یا از طریق فیسبوک صحبت میکنن و زیادتر مردم هم متاسفانه یا خوشبختانه در تلفن خود همیشه مصروف میباشن. بله. با او حساب یک چیز است که امی در انگلیسی میگم مارکت ترند. مارکت ترند به می طریق پیشرفته میره و به می راه هست و کسانی که علاقمند هستن که در رشته دیجیتال مارکتینگ یا مارکتینگ به همراه تکنولوژی پیش برن، بسیار پروگرام های خوب است. بسیار وقتی که ما درس میخواندم مقدار زیاد نبود و از او خاطر و فعلا
بسیار پروگرام‌ها و اسپشیالایزیشن زیاد است که در فاکولت‌های مختلف بریتیش کلمبیا یا سراسر از کانادا دسترسی کسانی که علاقه دارن هست که میتونن در داخل بگیرن. دیجیتال میدیا گفتین right؟ بله. میتونی یک exampleش بر ما بدین مثلا چه قسم دیجیتال میدیا؟ What does it cover? All that. I'm totally, I have no idea. When you say digital media, the terminology is sort of very new to me, kind of. Could you elaborate a little bit? Yeah, but absolutely. Like the simplest form of digital media is the fact that you're consuming a message or something over a device. So whether it's your computer, whether it's your tablet, or whether it's your iPhone or whatever the case may be. So that's what digital media focuses on. And we live in it today that people can actually order groceries, to request a car, to even, do most of the day-to-day lives, to pay bills, whatever. Yes. You call it all online. So we live in a digital media world to begin with. But the fact that you're experiencing it and you're consuming that information and engaging with it, that all essentially entails digital media and digital media consumption. Okay, so کسی که بخواید در این رشته پیش ببره میتونه وب دیزاینینگ چندین بخش هست. کسی میتونه دیولپر باشه، به حساب انجینیر باشه، کسی میتونه دیزاینر باشه، کسی میتونه که به حساب در قسمت صرف تلفن یا سلفون یا موبایل اسپشیالایز بکنه، کسی صرف در مقابل دسکتاپ یا کامپیوتر یا هر چیزی که میگیم در اون قسمت اسپشیالایز بکنه، گرافیک دیزاین، پرودکشن ویدیو، اینا همش تکنولوژی چینج شده و میتونه که بسیار چندین بخش داره که آدم میتونه در اسپشیالایز بکنه. تشکر یک جهان. تشکر نیست. اگین بایویتان از بایویتان معلوم میشه که شما بسیار مصروف هستین. یعنی کار و تشکر یک جان که اینجا آمدین واقعا. تشکر از شما که برام وقت دادین. خواهش میکنم. میخواستم از تون شخصا سوال کنم من feel free not to answer. شما as a male, how do you balance between life work and Afghan culture and Canadian culture? How do you consume all these things and manage to de-stress and survive basically? Well, like how do you come out of all the burdens? Well, you live within the burden, I think, more than coming out of it. We do live in a stressful life. Yes. I do have a family of my own, and family is very important to me. And I spend a lot of time with my family, and that's essentially what you may call my traditional Afghan outlet, where I get all those things. And life is a consistent balance. It's every day is a different priority, and priorities change. So it's just the ability for you to be able to prioritize things in your head and know what life is about for you in that moment and go accordingly. And that's how I deal with it as well. There's no formula. There's no path. Everybody lives a very unique and different life. And it's just the ability for you to juggle things that we all have to juggle, but just in a different way. Absolutely. I think Tashakkur Yagjawan, I'm thinking about it, and it seems to amaze me always. I see this between thinking about Afghanistan and thinking about life here and how we consume all of that and bring it together to find a peace and a balance. چی معنا داره که افغان کانادایی, like Canadian Afghan. So I think I'm learning as I'm going. Just like you said, it's just the balance, that tipping point that you don't want to go either way. Yes. It's constant battle, and it's a constant, a burden to carry. Yeah, absolutely. But it's a good perspective to know from a guy. I know as a woman, I know what we do. We talk and sometimes we ghaibat and do whatever to de-stress. But from a guy's perspective, it's good to know that basically spending time with the family is your way of kind of de-stressing and dealing with all that stuff. So absolutely. Well, thank you for that. I think we're going to take a short break, and after that we will continue talking. Thank absolutely. you. We'll be right back after the break. Welcome back. دوستای گرامی، تشکر که شما با ما هستین. تشکر عمر جان و تشکر از شما مریم جان. خواهش میکنم اگر اجازهتان باشه ما به سوال دوم شروع میکنم. هزار دفعه.
again در بایویتان بله. ما دیدیم که شما زیادتر you're a social activist and you're heavily involved with the community in Afghanistan. من میخواستم که I wanted to know چی باعث شد که شما امرای Beacon of Hope you got involved. و جان بسیار تشکر از سوالتان. بسیار یک سوال بر من شخصا مهم است. Beacon of Hope for Afghan Children's Society یک چریتی، یک پروگرام خیریه است که با همراه Canadian Directorate of Charities Canada راجستر شده و یگانه مؤسسه خیریه هست که با بسیار 100% کنترل از تمام کارها به همراه کارگردان این پروگرام پیش میره و بر ما بسیار جای مهم Beacon of Hope برای می است که تمام فوکس و تمام توجه ازی برای اطفال است و اطفال افغانستان شاید که بگیم یکی از ناامید ترین اطفال دنیا شاید باشن از تمام طریق، از طریق سایکولوژی بگویم یا رویه بگویم، از نگاه درس، از نگاه تحصیل، از نگاه ضرورت‌های دیگه زندگی که بسیار بیسیک است و به مو خاطر بر ما بسیار ای چریتی که شروع شده بود از طریق بسیار کسایی که هنوز هم به همراه ما کار میکنن و کسایی که ما برشان احترام زیاد دارم و به همراه از اینا ما کار شروع کردم و چون خودم در افغانستان در بسیار وقتهای وحشتناک یا بسیار وقتهای خراب زندگی کردیم و به دو چشم خودم هم او تجربه های زندگی را دیدیم و اگر با برکت و فضل خداوند ما در موقف هستیم که میتونیم پس کمک بکنیم پس چرا نه. و به می خاطر و به می گپ سبب شد که ما به همراه Beacon of Hope همکار شوم و قسمی که پیشتر هم گفتم تقریبا 8 سالم است که به همراه Beacon of Hope کار میکنم various positions مسئولیت های مختلف. Beacon of Hope for Afghan Children's Society در 4 بخش به همراه اطفال کار میکنه. بخش اول ما در قسمت education یا تعلیم تربیت است. بخش دوم ما در قسمت health and wellness یعنی صحت و بخش سوم ما در قسمت financial assistance یا کمک های مالیه می باشه و قسمت آخر ما که در انگلیسی میگیم sustainability projects یعنی ما در سر پروژکت های کار میکنیم که در افغانستان ماندنی می باشه و فایده دوامدار می داشته باشه برای اطفال افغانستان. خب بسیاری دوستا در تمام پروگرام های ما بودن در این 9 سال ما رو بسیار سپورت کردن و ما از پیششان سپاسگزار هستیم و همیشه ضرورتشان ضرورت داریم و امید ما همیست که ما اونا را هر سال در فندریزینگ دینر خود ببینیم. در 2 سال قبل به حساب sustainable projects ما که ما داشتیم هر دویش به همراه شفاخانه اندرگاندی چیلدرنز هاسپیتال بود که اینا یگانه شفاخانه اطفال از در سراسر افغانستان و شاید باورتان بیاید یعنی تقریبا در حدود 3500 طفل روزانه داخل از این شفاخانه میشه. بسیاری کسایش به حساب برای پرابلم های صحت که بسیار ثقیل است یا سیریس می باشه و بسیاری کسایش به حساب برای انجریز خرد ریزه هم است. 2 پروژکت ما داشتیم. پروژکت اولش بود که من خودم شخصا بر افغانستان سفر کردم و به حساب پروژکت رو پیش بردم که در داخل شفاخانه اتاق اکسری نبود و اتاق اکسری باید یک سیفتی استاندارد داشته باشه چون شعاع و اینا بسیار بر جان بدن انسان و کسب تکنیشن ها ضرر میرسانه. با او حساب ما یک سیف اکسری روم تیار کردیم در شفاخانه و همچنان یک ماشین هم خریدیم و تمام تکنیشن ها را ترین هم کردیم و برشان سپلایز و اینا همه چیزایی که ضرورت داشتن برای اتاق برشان تهیه کردیم. سال گذشته 2014 فروزان جان جایا به افغانستان سفر کردن و اونا تقریبا 3 اتاق برای امرجنسی immediate emergency OR که در امرجنسی سکشن شفاخانه می باشه و برای اطفالی که میان و زودن ضرورت دارن چی یک پانسمان عادی باشه یا چی کدام ضرورت زیادتر اون اتاقا رو برشان تیار کردیم به همراه تمام ماشینری و یک ماشین بسیار مهم
و ضرور بود که باورتان میاد یعنی در داخل شفاخانه هنوز نبود که اونا نمیتونستن چقدر مواد امی دوای انستزی رو برای اطفال بتن لولش نمیفهمیدن اونا به حساب مقدارن در پیچکاری میدادن و میدادن و این ماشین کنترل میکنه امی هارت ریت اطفال که میتونه بفهمه که چقدر دوار بتن او کارهای امسال ما بود بسال و کارهای 2014 میبخشم کارهای 2015 ما بسیار یک کار کلان است و ضرورت بسیار داریم از دوستای ما که برای ما همکاری شون و کمک کنن و امسال ما تصمیم از گرفتیم که در افغانستان در منطقه بیزادی که تقریبا 25-30 کیلومتر از شهر خود کابل دورتر است یک مکتب برای دخترها اعمار کنیم و این در پهلوی یک مکتب دیگه است که به نام بیزادی است و این مکتب ما در 9 سال کمک کردیم و توسط کمک‌های ما این مکتب تانسته که فعلا لیسه شود اما متاسفانه ما مشکلات داریم چون طفلک‌های خرد یا دخترایی که پسانتر در مکتب میرن با هر مشکلاتی که دارن یا صنف 3 یا 4 پیشتر نمیرن و برای بسیار مشکل است که در یک صنف مامرای بچه‌ها با مامرای که معلمه که در از طبقه ذکور است اونا درس بخوانند با او حساب بر ما بسیار ضرورت است که ما برشان یک مکتب جور کنیم در پلی از این لیسه بیزادی که صرف برای دخترها باشه و نیکترین کار همی است که تقریبا 700 شاگرد اوناسی که در امین قریه زندگی میکنه میتونه که مکتب بره و اینا لیست از اینا رو دارن و همچنان 15 معلم اوناس که فعلا unemployed هستن یا بیکار هستن اینا میتونن که شامل از این مکتب شون و به حساب معلم کار پیدا کنن و معلم شون و معلمی خود پیش ببرن و یک پول به دست بیارن. بله تشکر یک جهان احساساتتان قابل قدر است. I'm just so I can't find the word to describe how I'm feeling. This is an amazing thing. خواهش میکنم تشکر یک جهان که شما just paying it forward دوباره از جایی که مثلا از افغانستان هم ما ایجام بدیم. You're right, we have privileges here that we have access to more than we need. And definitely I think if we really want to help, if we can't do much, we can just donate our time. So I'm grateful that you're here and thank you so much for doing what you're doing for people in Afghanistan, and I hope that project شما بزرگتر شده بره و expand more and more and more and مزار شریف بره. حتما منطقه مریم جان ما براتون بگیم که ما بسیار ضرورت داریم برای کمک های کسایی که همیشه ما را سپورت کردن اسپانسر کردن از طریق دونیشن. این مکتب تقریبا در حدود $75,000 ضرورت داره که اعمار شود و ما صرف تو مکتب یک 4 دیواله بات نمیکنیم. ما مکتب اعمار میکنیم که درست باشه که بمانه صنف داشته باشه برای معلم‌ها یک اتاق داشته باشه برای ضرورت‌های مثلا toilet facilities درست داشته باشه antiseptic tank داشته باشه تانک برای آب ذخیره داشته باشه که اونا بتونن درست در یک محیطی که ما به حساب درس میخوانیم اولادای ما در مکتب میرن شاید به او سویه نباشه اما کمتم یک چیز باشه که اونا بتونن دمو پیش برن و یک دخترکی که صنف 1 شروع میکنه یا صنف اول میتونه تا صنف 12 خود از موج خلاص کنه و همین خودش کلانترین گپ است. بله تشکر یک جهان مرجان. اگر اجازه میدین کویک بریک میگیریم و دوباره برمیگردیم. دوستای گرامی دوباره به خدمت شما خواهیم آمد. Welcome back دوستای گرامی. تشکر که شما همراه ما هستین. عمر جان تشکر. تشکر از شما مریم جان. خواهش میکنم و سوال که من از شما دارم راجع به upcoming event تان است. ما در بیکن اپ هوپ در وبسایت دیدم که شما you have a upcoming event. So I wanted to know a little bit about it and what is it about and when it's happening and where the funding will, what you guys are trying to achieve with the funding. Absolutely. تشکر مریم جان از سوالتان. به حساب
دلیلی که من شما هستم غیر از اینکه با همراه دیگه بشینیم امیز که درباره فندریزینگ ایونت ما که داریم در تاریخ 31 می 2015 در رویال پالیس هال در سرک ادمنز برنبی که تمام دوستای افغانی ما فکر میکنم با این حال آشنایی دارن. در تاریخ 31 می هست و قسمی که بیشتر گفتم پروژکت همسال ما امار امی مکتب اوناس است که ما بسیار ضرورت داریم برای کمک های دوستا و در این فندریزینگ دینر ما قسمی که دوستایی که دمی 9 سال قبل با همراه ما سپانسر کردن یا سپورت کردن فندریزینگ دینر می باشه یک شام انشالله پر از جوش، پر از خوشی و پر از بسیار چیزای فن خواهد بود و تیکت صرف $25 است و دوستا همیشه بر ما گفتن که اگر امکانات باشه غذای افغانی تهیه کنین و خوشبختانه امسال با کمک های آرون جان که مسئول حال هستن ما بسیار یک منیوی خوب افغانی تهیه کردیم و از همه چیز که بالاتر بگویم که خانم مجد جان جمال زاده که یک رناوند خواننده و سلبریتی اکتیویست یا سوشال اکتیویست مملکت ما هستند، به همراه ما امو شام خواد بودن. اونا خیلی کارهای بزرگ انجام دادن در افغانستان برای قسمت اطفال افغانستان و در قسمت یتیم ها و به همراه طبقه اونا بسیار دخترایی که میخواستن مکتب برن به همراهشون بسیار ارتباط دارن و کارهایی کردن که کوشش کردن که برای اونا در افغانستان یک انوایرمنت پیدا شود که اونا بتونن درس و تحصیل خود پیش ببرن. خب مجد جانم به همراه ما می باشه. اینا بسیار شکست نفسی کردن و قبول کردن که همون شب به همراه ما باشن، خواندنهای زیبای خودم بخوانن و اسپیچی که تهیه کردن اونا بتن و به همراه ما دوستای ما و کوشش کنیم که ما همون شب مقدار پولی که ما ضرورت داریم برای امار امی مکتب امیر جمع آوری کنیم. تشکر یک جان عمر جان. ساعت چند بجه اسپیچیزی که یادم بره؟ ساعت تشکر است سوال مهمتان. خواهش میکنم ما همیشه برسیم یادم میره. ساعت 5 بجه شام روز یک شنبه است. یک محفل است که بر تمام فامیل است و برای $25 راستی بگویم مقدار پول زیاده نیست. ما کوشش کردیم که مقدار پول کمتر بانیم صرف به خاطر از اینکه ما میخوایم که هر کسی که میتونه و تواناییش داره بیایه و به حساب میره ما فسیلیتیت بکنیم برای هر کس که بیاین و ساعت 5 بجه میباشه و اگر دوستا باید بگویم که سیتینگ لیمیتد است. ما تیکت ما گنجایش حال تعداد محدود است و اگر دوستا میخواین که تیکت خود پرچیز بکنن اونا میتونن که با همراه ما به تماس شوند در نمره 604 551 2208 604 551 2208 یا در صفحه فیسبوک ما برن که facebook.com/beaconofhope for Afghan Children Society است یا وبسایت ما که www.beaconofhopesociety.org یکی از اینا با همراه مراجعه کنن و ما انشالله برشان تیکت میتیم و میتونن تیکت خود پیش از پیش خریداری کنن و بگویم که در دروازه همون شام بسیار فکر میکنم 20 تا 25 تا قطعه تیکت خواهد بود. دیگه تمامش ما کوشش میکنیم که پیش از پیش بفروشیم. خب مقصد دوستا خدا نخواسته بیاین و خفه نشن، پیش دروازه نبین یا خفه نشن. تشکر عمر جان، تشکر یک جهان از معلومات شما. پیش از اینکه ما شما را you say bye, I wanted to ask you one question about the youth involvement in the community. So I'm gonna go on in English because I want the kid to kind of understand what we're trying to achieve here. Why do you think our kids are not heavily involved in community here, especially with when it comes to getting involved in non-profits in Afghanistan or even here? Why do you think that is?
You know, this is something really unfortunate for us. As a non-for-profit society, we're consistently recruiting volunteers, committed volunteers, I should say. We've had a lot of volunteers who have thankfully donated their time to us, but unfortunately, they haven't been able to commit for long term. And this comes, obviously, we live in a very hectic lifestyle here. We talked about that before, but I think there's also a lack of compassion, I want to say, from some of our local Afghans here. I think in our heart we do feel sorry or bad, or we might have experienced things firsthand, but unfortunately I don't consider that true compassion, because until you do something it doesn't really mean anything. So it's a very sticky and controversial subject in a lot of sense as well, here locally. Sorry to put you in spot. Yeah, no, that's okay. And I think it also really is important for parents to have their kids go out there and volunteer for different things and try to help out the Afghan community, but more importantly, reach out to those unfortunate young adults or youth or children back home who really do need our support and our help. We're so fortunate. You had mentioned that before. We're blessed. And the ironic thing to me is the fact that probably over 80% of the people who live and I know have experienced the war, have been impacted by the war, have been impacted by the situation somehow. But unfortunately, only 10 or 20% of them are actually doing something. So that's a dynamic that I don't quite understand. It's definitely beyond my comprehension. And I think it's easy to forget. And it's easy to get focused on life here and on everything that Canada has to offer us, and it's easy to forget, and that's unfortunate. So I urge all Afghan young youth to please support your Afghan community here, but more importantly, the young Afghan youth back home, and do your best to participate, whether it's donating to charities like Beacon of Hope, whether it's volunteering for them, whether it's coming to events, whatever the case may be. Just do your part and do the best of your ability. Thank you very much. Not to undermine what you just said, I really think what I witness here, lack of compassion or not, but what I noticed that the kids who wants to do something for the community, they're open. I don't think we're welcoming them. That, you know, there is not open-hearted, like we're not opening up. We pass judgment, and those who want to be involved, for me, I find it very difficult, because when I constantly get judged and judged and judged, I just kind of back off, and I kind of shut, and I go, okay, when I'm getting judged, not supported or not appreciated in a way, I don't want to be involved somewhere that, you know, I'm not appreciated. Excuse me. That's okay. So I think that if, as a parents, as a community, as an elder of the community, if we get to have facilitate a little bit, open up our hearts and kind of maybe welcome these kids, that might help a little bit, you know, might be a little bit helpful, not to judge and kind of, you know, welcome them. Yeah, possibly. Possibly. I absolutely agree with you, but I think it's an uphill battle if you were to go and change the older generation and try to start from the top up. So I rather not, personally, I don't focus on that. Yes. And I don't, you know, and I agree with you that there are some fundamental issues that get passed on to us, but it's up to us. We're the next generation. We're the new generation. We're in control and we're in charge. So we don't necessarily need other people to empower us. We're empowered already. So instead of focusing, I agree with you that there's a fundamental problem, but instead of focusing on the elders and trying to win the uphill battle that we probably are not going to be successful at, let's just start change within and go from there. Thank you very much. So, you're very welcome. Thank you. And thank you. I think, in a way, you're saying, let's just be friends, younger generation, let's be friends and kind of accept each other and go from there. Yeah. I think that would be a good starting point. I tend to agree with that. I think, yes, I could do that, definitely. Yes. Yeah, I definitely can do that. So, Omar John, thank you so much for coming here. You're very welcome. Thank you for having me. Whatever you're doing, it's much appreciated. Honestly, what you're doing is amazing, and you're inspiring. Beacon of Hope is beacon of hope, you know, for Afghans there. And I hope that the event will be, you know, wonderful, and a lot of people come and join and support.
I look forward to that. Absolutely, same here, and I look forward to seeing you and the rest of our Afghan community at our event, and we look forward to a successful, fun evening together where we all collectively drive change. Thank you so much again. Thanks for being here. Thank you, Mariam. خواهش میکنم. دوستای گرامی، برنامه امروز ما در همینجا به پایان میرسه.